هنگامی که به سن خاصی میرسید احتمالاً این به ذهن شما خطور میکنه که آیا من باید از ویاگرا استفاده کنم یا نه. امروزه استفاده از این دارو در بین آقایون به قدری زیاد شده که حتی جوانهایی که واقعاً به اون هم نیاز ندارن از اون استفاده میکنن. خیلی خوب، به عنوان یک فرد دانا نیاز دارید که بدونید که هر دارویی بالاخره فواید و مضراتی داره. در اینجا چند نکته وجود داره که ممکنه بخواید قبل از اینکه ویاگرا رو استفاده کنید اونها رو بدونید. پس لطفاً تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. سلام، من رضوان شکارچی هستم، روانشناس، سکس تراپیست و زوج درمانگر. به کمک ویدیوهای آموزشی که میسازم من به شما کمک میکنم که زندگی جنسی و عاطفی بهتر و لذت بخشتری داشته باشید. لطفاً اگر در یوتیوب من رو دنبال میکنید سابسکرایب کنید و اگر در اینستاگرام هستید این ویدیو رو شیر کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید. سیلدنافیل یا ویاگرا دارویی هستش که برای درمان اختلال نوز گاهن استفاده میشه. این دارو باعث افزایش جریان خون در آلت تناسلی مرد میشه و به مردها کمک میکنه تا نوز رو داشته باشن. حداقل 2/3 از مردان وقتی که این دارو رو استفاده میکنن میتونن نوز رو تجربه کنن و اگر اختلال دارن در واقع نوزشون بهبود پیدا میکنه. معمولاً 30 تا 60 دقیقه قبل از اینکه رابطه جنسی رو برقرار کنید میتونید این دارو رو استفاده کنید و در واقع نوز رو داشته باشید. بعضی ها وقتها میشه تا 4 ساعت قبل از اینکه بخواید رابطه جنسی رو برقرار کنید در واقع این دارو رو استفاده کنید. ولی باید بدونید که سیلدنافیل یا ویاگرا به تنهایی باعث نوز نمیشه. برای این کار باید در واقع تحریکات جنسی هم صورت بگیره. خب همونطور که گفتم این دارو هم جوانب مثبتی داره هم جوانب منفی داره که پس بیایید با هم ببینیم که جوانب مثبت این دارو چه چیزهایی میتونه باشه و جوانب منفی چه چیزهایی میتونه باشه. جوانب مثبت. خب همه ما میدونیم که این دارو به حفظ نوز و یا به وجود اومدن نوز کمک میکنه. در واقع اختلال نوز رو درمان میکنه. اگر شما با عملکرد جنسیتون مشکل دارید ویاگرا میتونه شاید به نوعی داروی مطلق برای تغییر روند زندگی جنسی شما باشه. و یعنی چی؟ یعنی به شما امکان این رو میده که نوز رو به دست بیارید، نوز رو حفظ کنید و دیگه نیازی نیست که به اون لحظات مثلا شرم‌آوری که حالا ممکنه بعضی از مردها داشته باشن وقتی که نمیتونن نوز دست پیدا کنن در واقع از اون افکار رها پیدا میکنید و میتونید در واقع یک عملکرد خیلی خوبی در اتاق‌ها و یا موقعیت‌های مشابهی که نیاز به حفظ نوز دارید رو در واقع به شما این امکان رو میده. یکی دیگر از مزایایی که میتونیم بگیم ممکنه به اصلا به اون توجه نکنید که میتونه بهبود دهنده روابط باشه. یعنی چی؟ ببینید رابطه جنسی در مرکز بسیاری از روابط وجود داره. ویاگرا میتونه این مشکل رو برای مردانی که در واقع به نوز نمیتونن برسن و در رابطه جنسی دچار مشکل شدن به اونها کمک میکنه، چون که بسیاری از همسران این آقایون هستن، بسیاری از پارتنرها هستن که در اوج در واقع دوران زندگی جنسی خودشون هستن و وقتی که پارتنرشون نمیتونه اون نیاز جنسی اونها رو به درستی به دلیل عدم نوز برطرف کنه، پس ویاگرا میتونه به نوعی روابط بین زوجین رو در واقع بهبود ببخشه. ویاگرا دارای معایب و مضراتی هم هستش. اگر برای فعالیت جنسی از سلامت کافی برخوردار نیستید، مصرف ویاگرا میتونه باعث حمله قلبی بشه و حتی مرگ بیانجامه. بسیاری از بیماران قلبی و کسانی که داروهای نیترات دار رو در واقع مصرف میکنن باید از مصرف ویاگرا اجتناب کنن. همینطور به مردان دیابتی، مردانی که اضافه وزن دارن و یا مردانی که سیگاری هستن ممکنه گفته بشه که از در واقع مصرف ویاگرا اجتناب کنند، چرا که خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی رو در واقع افزایش میده. همینطور بیماران مبتلا به فشار خون، چه مشکلات قلبی داشته باشن چه مشکلات قلبی نداشته باشن، باید از مصرف ویاگرا اجتناب کنند.
برخی از بیماران هم حتی گزارش دادن که ممکنه برای مدتی بینایی خودشون رو از دست بدن و یا در واقع بیناییشون رو ضعیف میکنه. اما بعضی هم خیلی از نتیجه مصرف راضی بودند و بسیار از اون افراد هم بعدشون نمیاد که حتی یک بار امتحان کنن. شایدترین عوارض جانبی که ما میتونیم برای مصرف وایاگرا در واقع نام ببریم مثل سردرد، احساس گرفتگی، گرگرفتگی و سرگیجه هستش. بسیاری از مردان این عوارض رو یا اصلا ندارن یا اینکه خیلی خفیف اونها رو تجربه میکنن. چه کسانی میتونن و یا نمیتونن مصرف سیلنافیل یا وایاگرا رو مصرف کنن؟ برای افرادی که اختلال نعوذ دارن و مردان در واقع بالای 18 سال این دارو تجویز میشه، پس برای زنان و یا کودکان نیست این دارو. عوارض جانبی دیگه که میتونه داشته باشه مثل بسیاری از انواع داروهای دیگه، مثلا سردرد، گرگرفتگی که گفتم دیگه، مثلا سوء هاضمه، تاری دید و حتی گرفتگی بینی و سرگیجه میشه. عوارض بسیار جدی که میتونه داشته باشه ولی بسیار نادر هستش، مثلا درد در قفسه سینه، نعوذ طولانی و حتی گاهی دردناک هستش که در صورتی که نعوذ مثلا بیشتر از 4 ساعت طول کشید حتما با پزشکتون مراجعه کنید و به پزشکتون اطلاع بدید. در آخر یک نکته خیلی مهمی رو میخوام بگم. شاید با خودتون فکر کنید خب وایاگرا شاید اثرات جانبی زیادی نداره، پس چرا من نباید مصرف کنم؟ ببینید، اختلال نعوذ مثل بسیاری از انواع دیگر اختلالات جنسی منشأ روانی میتونه داشته باشه، منشأ اضطراب میتونه باشه، روابط خانوادگی در واقع روابط خراب بین پارتنرها میتونه باشه. به همین دلیل وایاگرا به تنهایی درمان برای اختلال نعوذ و یا درمان اختلالات جنسی نمیتونه باشه، بلکه فقط در واقع صورت مسئله رو حل میکنید. خیلی خوب، شما اگر میخواید و تمایل دارید که یک راه سریعتری رو استفاده کنید، بله وایاگرا به شما کمک میکنه، ولی به این فکر کنید که وقتی که شما وایاگرا مصرفش رو قطع میکنید و یا اینکه وابسته میشید به مصرف این دارو، بعد از اون میخواید چیکار کنید؟ پس بهتره که در کنار، اگر میخواید این دارو رو مصرف کنید، در کنار اون حتما با یک سکس تراپیست و یا روانشناس مراجعه کنید و از لحاظ روانی و در واقع اختلالات و مشکلات روانی که ممکنه روی نعوذ شما اثر گذاشته اونها رو در کنارش درمان کنید و به کمک روانشناس و روانپزشک و یا سکس تراپیست بتونید مصرف در واقع وایاگرا رو کمتر کنید و به صورت مستقل بتونید نعوذ رو تجربه کنید. پس یادتون باشه دارو درمان نیست، فقط صورت مسئله رو پاک میکنه. ممنون که با من همراه بودید. لطفاً اگر در یوتیوب من رو فالو میکنید سابسکرایب کنید و اگر در اینستاگرام هستید شیر کنید و این ویدیو رو در واقع با دوستانتون به اشتراک بذارید. منتظر شنیدن نظرات شما هستم. ممنونم.